عارف تو چی میخوری؟ بسیار گشنه شدم خواهر، نتونستم تحمل کنم، یک ذره خوردم. کاش کمی دیگه هم تحمل میکردی. حالا پوتش کو مادرم بسیار قارخواد شد. بگیرم زود بخور بی از یک دانش کم شوه. نمیفهمم اونجا چرا ششتن به مادرها؟ اونا رو برای برهان تیار کرده. از شما اینجاست. بگیرین بخورن. دانه تو رو چی شده؟ نه که دندانت بندیده. جواب بده چرا گپ نمیزنی ها؟ و خیال ماموتو شده. دیروز میگفت دندانم درد میکنه. بیا که دندانت سعی کنم. صبر کنین. تو تنبل شکمو فکر کردی که من نمیفهمم ها؟ بولانه برهانه چرا خوردین؟ اینا براتون کفایت نمیکنه؟ های من دوزی کردن براتون نشان میتونم. بولانی های بچه من رو میخورین ها؟ لطفا نکن اشتوک هست. بیازو که شریکش هستی. حالا برن زود. حالا زود اشتوک هست. یک ذره خورده. چی شده؟ اما جواب نده. برو بی تربیتی های کسافت. حالا خواب دیده هر دید من رو میکشن. کسافت زود چه برن. گم شو زود شو. هر دید من رو میکشن. خوابیده؟ الهی کن به پدری میگم. بگو که باز من خانه بکشه. ببینم باز وقت شما رو کی نگاه خواد کرد. امروز من نیست. از نانش رو برمیز گوش نبگرده. ترشو برو داخل برو گفتم. زود شو. حالا برن داخل. چطور خوشت آمد بچه؟ اگر میخوایی سر شده شام برای تهیه کن. سلام علیکم. وعلیکم سلام. وعلیکم سلام. بیچاره کاکا وهاب 200 سال تا ناماند. حیف است. کم از کم یک بیوه را پیدا میکرد. آشنانش خو برش تیار میکرد. بنده محبوب خدا بودی کاکا حسن. همسر اولت وفات کرد، ساله خانم پیدا کردی. و هم فوت کرد، همراه مرجان خانم ازدواج کردی. خدا راستی بیخی سرخوی راستی ها. مزاق بس است. تو هم خوب کار کردی حسن بیادر. اولادات دیگه بی مادر نیستن. خودت هم خوب جمع میکنن. خداوند هیچ کسی را بی مادر نساز. آمین. گریه نکن عارف. گریه نکن عزیزم. من چی کار بدی کردیم خواهر؟ کجای کار ما بد است؟ هیچ بدی هم نداره. کجایش بد است؟ اما مادرم در است دیگه. مادر خود ما خون نیست. عارف گلسوم چی شده بچیم؟ چرا گریه میکنی؟ چی شده بگه؟ برای مرجان مادرم زد. چرا زد بچیم؟ بازم شوخی کردی؟ هیچ چیز نکرده پدر. خودتون که او را میشناسی. همیشه طرفداری بچه خودم میکنه. ما را یتیم میگه. ما چی گناه داریم پدر؟ خدا راست است. گریه نکنه. من رفتم راش گپ میزنم. بخیزه. من او را نمیخوایم پدر. از خانه ما بره. اگر مادر خودم مامان بود اتو نمیشد. پدر مام نمیخوایم. ما را دوست نداره. سال است که ما را اذیت میکنه. باز تک و تنها چی کنیم؟ از شما کی مراقبت کنه؟ حالا خب کم از کم نان ما تیار میشه، کالای ما شسته میشه، خانه ما پاک میشه. ما از خودمان مراقبت کردن میتونیم پدر. امکان نداره دختریم. شما هنوز خورد هستین. صبر کنین. من امراش گپ میزنم. حالا اشکایتان رو پاک کنین. من امراش گپ میزنم. گریه نکنین. بریم. خوب بچیم. آفرین. بریم. مرجان خانم امروز کم گوش عارف کش کردی؟ کی ده گوشت رسانده؟ بیچاره کم گوش نبوده. امراش تو رفتار نکن. تو اونا را بیچاره فکر کن. او بچه چشم گشنه از خودشان کم است که حق برهان مرا میخوره. به هر صورت
اما تو خو کلان هستی، رفتار بد نکن. اونا هنوز طفل هستن، خوب و بد تازه یاد میگیرن، گناه دارن، اشتک هستن. اونا هر دویشان بی تربیه هستن، گناه مس یا گناه کس دیگه، و اینا تربیه دادن نشده هستن. در این سن و سال بجز از لط و کوب دیگه رقم آدم نمیشن. مرجان خانم گپ تفامیدم، اما برهانم بچه من نیست، او بچه تو است. بچه من نیست گفته مام تحقیرش کنم ها؟ حالت را که قبل از آمدن در این خانه داشتی فراموش نکو. به یک لقمه نان محتاج بودی. به خود بیا حسن خان، شاید او وقت من محتاج بودم، اما حال تو محتاج هستی. اگر من نباشم از گشنگی دانتان بوی خواهد داد. از کثافت و چطری کسی براتان نزدیک نخواست شد. معصوم که کثافتتان پاک میکنم، این معصوم که شما را جمع میکنم. به کارم دخالت نکن. اگه مرا خوش نداری مادرشان از قبر بکش آمده جمعتان کنه. ها بابا یک کمی پیسه بده. با بچه ها یگان چیزی باید بگیرم، زمستان نزدیک است. درست است. چرا گریه میکنی؟ گوش نشدی؟ مادر و بیاد داری خواهر؟ خواباری به یادم میایه. برم قصه کن. یادم میایه وقتی شانه کردن مویای برای در بغلش خو داده برام ترانه میخواند. صدایشم بسیار زیبا بود. زیبا بود؟ راستی؟ نمیفهمم، اما با گوش من بسیار زیبا میامد. وقتی که مرا میبوسید گمه های بوی گل میداد. کاش که من مادر من میدیدم خواهر، برام میبوسید و نوازشم میکرد، همراهیم زش رفتار نمیکرد. نه بیازو که زش رفتار نمیکرد، او مادر ما بود، مادر ما. بخو بچه، آفرین بچه، نوش جان بچه. چی شده؟ با پدرت گفتی فکر کردی کدام کار خوبی کردی؟ سوام براتان چیز نمیتون. برین با پدرتان بگوین. برین؟ چرا سیل دارین؟ گوش نمانده تربیه را یاد خواد گرفتین. حالا بچه تو نانت بخو بچه. بگی بچه آفرین گله بچه مقبول من. بخو نوش جان. چی بخورم خواهر؟ چی بفهمم؟ من میشرمم، از مردم گدایی کردن نمیتونم. بسیار خنک خوردم. شاید از گوشنگیت باشه، کالایتم نازک است. صبر کن، اینه از اینا یک ذره بخوریم. اونم خورده میشه؟ نمیفهمم. باش که مزیشو ببینم. خیریت باش عارف، نه که خوشت نامد. نه استاد، فکرم دا دیگه جای بود. در کل استانبول تزی کده مزدار یافت نمیشه. آهسته برو شو. احتیاط کو. آهسته بالا شو. آهسته احتیاط کو. آهسته تا پایین پرتو. آهسته پرتو. اما احتیاط کو. آره ما میای. هلا پرتم احتیاط کو. آهسته بالا شو. خواهر چی شد؟ خواهر چی شد تو را؟
خواهر تو را چی شده؟ خواهر سرت چی شده؟ جواب بده. خواهر تو را چی شده؟ مرجان دروازه رو باز کن. خوش آمدی. او قدرام خوش به نظر نمیرسی. برای بچه ها پوشیدنی گرفتی؟ چیزی از مالای نجمی خوششان نامد. یکان روز دیگه میرم. اما نجمی تو که نمیگن. بچه ها کجا هستن؟ خواهو کردن. در بازار بسیار خسته شدن. بانکی ببینم. صبر کن نرو. بچه ها نارام خواهو میشن. بیدار میشن فایده نداره. خواهر جان بخیز. لطفاً بخیز خواهر جان لطفاً بخیز. خواهر چطور کنم من؟ مرجان نیست. گلسوم عارف نیست. عجیب از کجا میتونه رفته باشه؟ گلسوم عارف کجا هستین؟ بچه ها کجا هستین؟ عارف گلسوم شما کجا هستین؟ عارف گلسوم شما کجا هستین بچه ها؟ گلسوم عارف پدر جان ما اینجا هستیم. داره چی شده دختر؟ خواهر مزین هفتید پدر جان. داره چی شده دختر؟ بخیر داره چی شد؟ گلسوم بخیر گلسوم چشمات آواز کن دختر گلسوم دختر داره چی شد؟ چشمات آواز کن دختر. تیشو بیا اینجا سوچو تیشو الهی چوب گفتم چوب شو. آرام باش تو رو میگم آرام باش. گوش کن با من. گپ نزن تو رو میگم. یک دقیقه با من گوش کن. تو رو میگم آرام باش. آرام باش با من سعی کن. اگر دیشب بیرون انداختن مرا به پدرت بگویی به خدا قسم خواهرت ولی تو رو میکشم. با پدرم میگم. مرا سعی کن. مذاق نمیکنم میکشمت فهمیدی؟ هیچ امرایت مذاق ندارم راست میگم. دخترم کنم. تسلیت باش. سلامت باش. زندگی سرطان. سلامت باش. زندگی سرطان. تشکر. سلامت. تسلیت باش. غم آخرت باش. تشکر. سلامت باش. سلامت باش. سلامت باش. زندگی سرت باشه. سلامت باش. زندگی سرت باشه. دو نصف شب نمیفهم اونجا چی میکردن. تا صبح اونجا بودن همسایا. هیچ نمیفهم اونجا برای چی رفته بودن. تقدیر خدا سگه. صبر داشته باش. خدا کمکت کنه. خدا برات صبر بده.
آرام باش و من سیکو. اگر دیشب بیرون انداختن مرا به پدرت بگویی به خدا قسم خواهرت ولی تو را میکشم. صبر کن اینا از اینا یک ذره بخوریم. اونم خورده میشه؟ نمیفهمم. باش که مزیشو ببینم. خواهر جون خواهر خدا برکن صبر دار تسلیت باشه. بسیار دلتنگ شدم بالم اینجا بشینم. بچی عارف بچی پشت خواهرت دقات شده پشتش دق میشم اما تقدیر خداوند نمیبوده بچی. تسکر رسی میکشمه ایلای کنی از تو تفلا چی میخواستی ها؟ گفتم برای دای بس کناست من تو را دای خانه آوردم کام مادر اینو مصوم ها شوی تو از اینا چی میخواستی؟ تو مستحق اینا نیستی حالا تو کم که از اینجا کم شو برو از اینجا زود از اینجا کم شو تو نمیکن کلاتو جمع کن برو از اینجا گم شو بیا حوصله کن آرام باش. پدر شما چی سعی میکنه؟ بگم شه امان از تو به این خوبی کدر نمیشه. چی بفهمم؟ خائنا جاسوسا تو بگو توران بیادر اون مستحق مرگ بود. چیزی که شده دیگه اصلا بیادر. تو رو میکشم. من از خانه کشیدی ها؟ خواد دیدی میکشم. گفتم برو گم شو از اینجا گم شو. امروز نباشه صبح نباشه دیگه صبح تو خواد دیدی. خوش آمدی برهان. خوش باشی عارف. میخوایم امروز گپ بزنم. بله گپ میزنیم. موضوع چی است؟ موضوع مادرم است. بفرما.
گفتم نرو. صبر کن. اعلام کنه. باز کنه میره. صبر کن. صبر کن نرو بچه. صبر کن بچه. صبر کن نرو بچه. بس خدایا جانم بگی که نجات پیدا کنم. این عذاب از سرم خلاص شود. چی میشه؟ وضع مادرم روز به روز بدتر میشه. گفتن که سرطان معده داره. معده‌اش گرفتن اما نشد. سرطان روز به روز به تمام وجود سرایت کرد. دکترها دیگه امیدی ندارن. میگن در ظرف 2 ماه خواهد مرد. اما 4 ماه شداله. با دردای مبتلا گشته که از مرگم کده بدتر است. هر روز از بسترش وحشت زده بیدار میشه. همیشه این خوابی را میبینه که برات گفتم. بسیاری وقتا ناق ناق به هر طرف نگاه میکنه. از کارهایی که کده بسیار پشیمان است. شاید از خاطر نزدیک شدن مرگش باشه. شایدم از عذاب وجدان. میگه اونا را دشنام دادم. لطو کوبشان کدم و گرسنه نگاهشان کدم. هر رقم بدیره ده حقشان کدم. اما آل پشیمان هستم. میگه کاش که دستم میشکست اما ای کار نمیکدم. ما او رنجا را سالها دیدیم برهان. شاید تو احساس نکده باشی اما او درد رنجا به آسانی فراموش نمیشه. مخصوصا خواهرم. تو را از می خاطر اینجا روان کده؟ از خاطر افغانستان؟ همراهی ما بیا عارف. حقیقتا به مادر ملال کو. او را از او عذاب و از او آتش نجات بده. پشیمانی آخر چقدر فایده داره نمیفهمم. اما در نهایت حق خود موضوع بحث نیست. گلسوم خواهرم دهوی دنیاست. اونجا با هم روبرو شده مسئله را حل خواهد کردم. چیزی از اسم ساخته نیست. اعلام کنن. اعلام کنن. اعلام کنن. ما میخوایم بیایم. اعلام کنن. مرا در پیش خودتان بگیرن. مرا تنها نمانن. اعلام کنن. نه نه. آره حضور میکنم. منم ببرن. منم ببرن. منم ببرن. حضور میکنم. منم میخوایم تنها بمانم. اعلام کنه. منم در پیش خودتان بگیره. خدایا من چی کردم؟ برای افتیدم که برگشتن هیچ امکان نداره. عارف منو ببخش. بله بیننده های عزیز،
سرور کائنات صلی الله علیه و سلم چنین می‌فرمایند: بهترین خانه همان است که آغوش خود را به یتیمان باز کرده است. یتیم قسمی که همه ما می‌دانیم به کسی اطلاق می‌شود که پدر و مادر خود را از دست داده است. اما در عین زمان در لغت معنای آن برگزیده، بی‌نظیر و نادر می باشد. از این لحاظ یتیمی که به دست ما به امانت گذاشته شده است گوهر بی‌نظیر می باشد که راه ما را به بهشت منتهی می سازد. اما اگر قدر و قیمت این گوهر را نفهمیم و او را گرامی نداریم امکان دارد منجر به از دست دادن دنیا و بهشت ما شود. بله بیننده های عزیز، باز هم به پایان یکی از برنامه‌های دنیای اسرار رسیدیم. اتفاقات اسرارآمیزی که در زندگیتان به وقوع می پیوندند را با ما در میان بگذارید، زیرا این اتفاقات اسرارآمیز افق دیدمان را